سلام، وقت همگی بخیر. یکی از دانشجوهای ترم گذشته ما سوال خوبی مطرح کرده بودن راجع به عمق میدان. من اون موقع جوابشون رو دادم با یه ویدیو، ولی چون کیفیتش پایین بود 360 من سیو کرده بودم، خب مناسب نیست که اینجا براتون بارگذاری بکنم. اما این سری 4K رو خواستم امتحان بکنم که امیدوارم توجهتون رو جلب بکنه. اول اینکه سوال اینه که آقا عمق میدان چیه؟ Depth of field. شاید خیلی ها ندونن. این شاید عکس مناسبی برای مثال باشه. همونطور که میبینید سوژه روش فوکوس شده، ولی بک‌گراند یا حالا جلوتر حالت غیر فوکوس دارن و به قولی بلوری هستن. میبینید که در اینجا مشخصه. حالا ما زیاد با عکاسی کاری نداریم، بذاریم من پروداکتشو یه سرچ بکنم. این عالیه، فکر میکنم که نشون بده دقیقا ما میخوایم چیکار بکنیم. تو بعضی از رندرها خیلی حرکت جذابی میشه، مخصوصا اینجا که میخواد نشون بده که من متریال های دیگه‌ای هم برای این ساعت دارم، ولی به خاطر اینکه ارزش این رندرش یا عکسشو پایین نیاره، یعنی 3 تا ساعت کنار هم بذاره، از این تکنیک استفاده کرده که بتونه در این حال که ارزش بالایی برای این قطعه گذاشته متریال های دیگر رو هم نشون بده. بسیار خوب، بریم سراغ سایدورکس خودمون. بریم یک مدل آماده رو باز بکنیم از دانشجوهای اینترن. آقای مصطفی حجازی جزو کسایی بود که کارش خیلی خوب بود. تمرین صفحه شطرنجش رو من باز میکنم، فایل اسمبلیشو که یک محیطی رو بتونیم داخل بک‌گراند داشته باشیم. چه صحنه جذاب و باحالی رو هم آماده کرده. دمت گرم مصطفی. من اینو فقط بذارم اینجا به خاطر اینکه این صحنه رو به عنوان بک‌گراند داشته باشم که حالا فوکوس دوربین رو روی این مهره سرباز بذارم. همونطور که میدونیم اینجا باید بریم رو گزینه دیم اکسپرت منیجر که توی جلسه رندر خیلی راجبش صحبت کردیم. حالا این بالا براتون لینکش هم میذارم. خب میریم سراغ کامرا. اینجا من باید یک کامرا اضافه بکنم به این صورت. تو قسمت سمت چپ میتونیم همچنان مودیفایش بکنیم و تغییراتی که میخوایم رو بهش بدیم. خب این دیگه سلیقه شما میشه که چه صحنه‌ای رو میخوای شکار بکنی. من یه مقداری زوم بکنم. فکر کنم این صحنه بدی نشد. یه قسمتی از سر رخ این بر باشه. فکر میکنم این خوب باشه. کمی هم عقب‌تر. خیلی خوب. حالا همونطور که میدونین اینجا ما تصویر نهایی رو نمیبینیم. این عملیات فقط توی رندر اعمال میشه. فقط چون من میخوام ازش رندر بگیرم اجازه بدید که یک صحنه بیسیکی رو هم داشته باشیم. فکر میکنم این بد نباشه، فقط با این تفاوت که بک‌گراندش رو هم یه مقداری ساده بکنم. کالر خاکستری بد نیست. بسیار خوب. حالا بریم ببینیم که در حال حاضر یادتون نره که الان من توی صفحه دوربین هستم. ببینید کامرای 1 توی نمای پرسپکتیو نیستم. اگه خاطرتون باشه تو جلسه اول ما اومدیم استاندارد ویوز رو
تبش رو اینجا گذاشتیم که بتونیم به راحتی اینا رو تغییر بدیم. من تو این صحنه نیستم اینجا چون کامرا رو اضافه کردم. عذر میخوام. اینجا چون کامرا رو اضافه کردم میتونم رو کامرا کلیک بکنم و برگردم به همون تصویری که دوربین داره واسم میگیره. حالا اینجا میام یه پریویو ویندو باز میکنم در موتور رندر فوتوویو 360 ببینیم چی قراره به ما نشون بده. قطعاً همون تصویری هست که الان داشتیم میدیدیم. البته باید نورپردازیش اصلاح بشه ولی خب ما فعلا با اینا کاری نداریم. برمیگردیم به کامرامون. من پریویو رندرم گذاشتم اینجا باز بمونه. البته بذارین اینجا ببندمش که راحت‌تر بتونین اول داستان رو درک بکنید. ببینید توی استیتینگ کامرا من میام پایین ببینید اینجا یک عمق میدان داریم. من تیکشو میزنم. اینجا الان 3 تا پلن اومد. این پلن وسط که پررنگ تره میخواد به ما بگه که آقا فوکوس دوربین شما قراره اینجا باشه. خب این جایی نیست که من بخوام دیگه. هم میتونم اینجوری مووش بکنم تا بیفته اون جایی که میخوام، یا ببینید فوکوس با سلکشن من بیام اینجا رو مثلا یه کلیک بکنم که بگم اینجا رو من میخوام برام فوکوس بکنی. حالا این مقدار فاصله‌ای که میبینید این صفحات دیگر نسبت به صفحه اصلی اون میزان بلوری شدن بک‌گراند رو میخواد به ما نشون بده، یعنی تا کجا اینو میخواد امتداد پیدا بکنه که با دستور پایینی شاید بگیم فاصله کانونیش باشه، نمیدونم، فکر میکنم که همچین چیزی باشه. اینو یه مقداری من کمتر میکنم. من فقط اینو یه اوکی بزنم، یک پریویو دیگه ازش بگیریم که بتونیم تغییرش رو احساس بکنیم. من برای اولین بار دارم با کیفیت 4K واسهتون اسکرین رکورد میکنم. یه مقداری اینا کند هستش که با بزرگی خودتون ببخشید. میبینید یک مقداری اینا از حالت فوکوس در اومدن ولی خیلی محسوس نیست. برای اینکه خیلی محسوسش بکنیم من این اصلا بذارم این سمت. اینجا باید این مقدار رو چه بسا کمتر بکنیم. خب این که جابجاییش بود عذرخواهی میکنم پایینیه. الان یه مقداری بیشتر شد. من به جای عدد 11 عدد 5 رو میذارم. فکر میکنم کاملا دیگه میتونیم فرقش رو احساس بکنیم. تو پریویو من موس رو هر جا که میبرم همون قسمت ها هم میاد تو اولویت قرار میده واسه یه رندر گرفتن. و دیگه اگر عدد 5 رو حتی اگه کمتر هم بکنیم مثلا 1 کنیم دیگه شاید خیلی تصویر غیر واقعی بشه. منتظرم که روی پریویو اعمال بشه. به این صورت میتونیم یک
صحنه جذابی رو توی رندر حالا ایجاد بکنیم. حالا ما اینجا صفحه شطرنج بود، ولی اگه بخوایم مثل اون چکشی که اول ویدیو بهتون نشون دادم کار بکنیم میتونه باحال باشه. البته توصیه میکنم که این حرکت رو برای آبجکت هایی انجام بدید که یه مقداری حالا بزرگ هستن، مثل یه قایق، کشتی، خودرو، قطار. خیلی میتونه جذاب باشه. حالا بچهای طراحی صنعتی توی جوجماناشون میتونن یه عکس کلی به این صورت داشته باشن که محصولشون رو یه مقداری نمایشی نشون بدن و حالا در شیت های دیگه که جزئیات کار رو ارائه میدن. خب امیدوارم که این ویدیو به کارتون اومده باشه و ممنونم از توجهتون. شما مثل دانشجو خودم اگر سوالی دارین میتونید بپرسید. اگر به صورت کامنت نتونستم جوابشو بدم، سعی میکنم که یک ویدیو مثل این آماده بکنم و اونجا جواب سوال شما رو بدم. خیلی ممنونم. فعلا خداحافظتون.